که از بالا بالاها حرف میزنیم واقعا تعجب برانگیزه. واسه این که خواهرزادتون عروستون شده. نمیدونم چطوری قبولش کردی. روز خوبی تو شرکت داشته باشی. باشه؟ بعدم یادت نره که دلت برام تنگ بشه. باشه؟ خداحافظ. ولی یادت باشه اون روز دور نیست که شروین صاحب همه بیزنس بشه و آیسان صاحب کل این خونه. اینطوری از خونه پرتمون میکنه. اینطوری یادت باشه. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. صبح شده؟ آره صبح. چرا صدام نکردی؟ برای سر کارت هم حاضر شدی. معلوم نیست خانوادت چه فکری میکنن که من چرا تا الان خوابم. هیچ کس فکری نمیکنه. خواب بودی، منم گفتم صدات نکنم. بدون اینکه منو ببینی داری میری شرکت؟ آره مگه چیه؟ میرفتم شرکت، فوقش بهت زنگ میزدم دیگه. پشت تلفن حرف میزدیم ولی تو از شرکت برگردی که نمیدیدمت. خب چی میشد؟ خب اینطوریه که در واقع زنای خوب همیشه باید شوهرشونو تا دم در ماشینش بدرقه کنن. یعنی این که منم باورم بشه یه زن خوب گیرم اومده؟ بله باور کن. حتما باید بری شرکت؟ بله خانم، 2 جلسه دارم. تو برنامه‌ای نداری؟ نه برنامه‌ای ندارم، فقط دوست داشتم که با هم بریم بیرون. الان باید بریم؟ نه. پس واسه چی نگرانی؟ میرم شرکت، زود برمیگردم، بعدش میریم. باشه یه لحظه وایسا، زود لباسامو عوض میکنم و میام. باید ازت خداحافظی کنم. آخه این چه وضعشه؟ از کی گفتم صابونه رو آماده کن؟ برای چی هنوز میز صابونه رو نچیدی؟ میدونی که شروین باید بره زود شرکت، دیرش میشه. چقدر طول میکشه؟ چشم خانم، الان 10 دقیقه آماده زود میکنم. تمومش کن، برو. باشه. املت پنیرم حتما درست کن. شروین دوست داره. از فردا مسئولیت آشپزخونه با من. باید به خدمتکارا کاراشونو گفتی که. دخترم برای چی تو بری آشپزخونه؟ خدمتکارا هستن دیگه، خودشون کارا رو میکنن، نمیخواد تو بری. تو خونمونم همین کارو میکردم، اینجا هم یکم انجام میدم. آره دخترم، ولی شماها یه مشکلی دارین که برای زناتون عادیه تو آشپزخونه کار بکنن. ما این کارا رو میدیم خدمتکارا بکنن، بذار انجام بدن دخترم. مامانم راست میگه. تو چرا الان دیگه درس تو ادامه ندی؟ باید سر خودتو گرم کنی دیگه. اصلا من داشتم فکر میکردم یه ماه عسل بری. ماه عسل؟ آره فکر خیلی خوبیه. آره ولی تو هیچ وقت حالا از این فکرای خوب نکردی. همین دیروز عروسیمون بوده. ماه عسل هم میریم، چی میشه مگه؟ اصلا همه بیایم با هم بریم. فکر بدی نیست؟
حله، با هم میریم. نه چطوری به همتون با هم دیگه برید؟ من تنها میشم اینجا. یه کاری بکنین، اول نیروانا و رضا برن، اینا که برگشتن شما دوتا برید با هم دیگه، باشه؟ تازه این مدتی هم که نبودی کارا خیلی به هم ریخته شده بودن پسرم. آره راست میگین، میدونم کارا خیلی به هم ریختن. شما دوتا برید، ما بعداً میریم، مگه نه آیسان؟ باشه. حالا ماحصل کجا میخواید برید؟ باشه، اصلا سفر ماحصلتون هدیه از طرف بابا خیلی مشتی هستی داداش، خیلی ممنون، ولی فرصت نکردیم بهش فکر کنیم. نیروانا تو بگو دوست داری کجا بری؟ بعداً تصمیم میگیریم، باید فکرامونو بکنیم. ای بابا خب بگید دیگه. حالا تا شب فکراتونو بکنیم. مامان من برم شرکت، همونجا صبحونه میخورم. نه باید صبحونه بخوری بعدش مامان بری. جلسه دارم، دیرم میشه. فکراتونو بکنید بعدم بهم بگید. خداحافظ. صبر کن. روز خوبی تو شرکت داشته باشی، باشه؟ بعدم یادت نره که دلت برام تنگ بشه. باشه؟ خداحافظ. این چه رفتاریه؟ با من حرف نزن، خیلی از دستت شاکیم. من عصبانیم، بعد تو میری سر گوشید؟ برای چی عصبانی هستی نیروانا؟ از دست تو عصبانیم، پس چرا باید عصبانی باشم ها؟ حتما دوباره یه غلطی کردم. چی شده؟ این دفعه چی شده؟ اصلا این شروین فکر کرده کیه ها؟ من چه میدونم چی فکر کرده؟ مگه چی کار کرده؟ تو خودت گفتی برای چی با هم پا تختی گرفتیم. گفتی دیگه. معلومه با ماحصل رفتنمون با هم دیگه هم مشکل داره. اینم که بیچاره خودش اول کنسل کرد. خب تموم شد. حالا مشکلت چیه؟ حالا اصلا اون کی هست که بخواد برای ماحصل ما تصمیم بگیره؟ اون تصمیم نگرفت. فقط داشت ازمون میپرسید که میخوایم کجا بریم. نمیپرسید، داشت تو کارمون فضولی میکرد. یه جوری فضولی میکرد که حس کردم تا از اون اجازه نگیریم نمیتونیم جایی بریم، نمیتونیم بیایم. آره خودت اونجا بودی دیگه. اون اصلا همچین چیزی نگفت. ولی دقیقاً منظورش همین بود. ببینم قیافه آیسانو ندیدی؟ قیافه‌شو دیدی وقتی شروین میگفت ماحصلو بهمون هدیه میده؟ اون داشت با تحقیر نگاهمون میکرد. یه جوری نگاه میکرد انگار با پول شوهر اون میخوایم بریم مسافرت، انگار اون داره خرجمونو میده. عجب. من که اصلا اینطوری حس نکردم. تا امروز هم هیچ وقت شروین همچین منظوری نداشته. تو برای چی حس کنی؟ تو که اصلا چیزی رو حس نمی کنی. من اینجام که همه چی رو بفهمم. آخه تو چرا خل شدی؟ اون بیچاره داشت بهمون هدیه میداد ماحصل. اون هدیه نمیداد رضا، داشت سرمون منت میذاشت، چون خبر داره که تو به تنهایی عرضه هیچ کاری رو نداری. اینم که انقدر شرکت میکنه برای اینه که تا حالا هیچ وقت با خودت فکر نکردی که باید در مورد سهمت باهاش حرف بزنی. خوب گوشاتو باز کن. من اصلا نمیخوام همچین حرفی در این مورد بزنم. کوچکترین علاقه‌ای هم ندارم به این سهم و کارهای چرت شرکت. باشه نداشته باش، علاقه نداشته باش، ولی یادت باشه اون روز دور نیست که شروین صاحب همه بیزنس بشه و آیسان صاحب کل این خونه. اینطوری از خونه پرتمون میکنه، اینطوری یادت باشه. نیروانا چطوری میتونی اینقدر منفی نگر باشی؟ حالا من منفی نگرم؟ بشین و با چشای خودت ببین.
انگار خیلی خوشحالی. تو؟ آره منم. منو نابود کردی، بعد چطور میتونی خوشحال باشی؟ چرا آمدی اینجا عارف؟ تو رو که دیدم طاقت نیاوردم، برای همین اومدم جلو. حالا حس نمی کنی به من خیلی ظلم کردی؟ به من قول ازدواج دادی و زندگی تو با اون شروین شروع کردی. ببین، بزرگترها برای ازدواجم تصمیم گرفته بودن، من تصمیمی نگرفتم. ولی الان دیگه ازدواج کردم، لطفاً هرچی بوده دیگه قبولش کن. نه، من قبول نمی کنم. نمیخوامم قبول کنم. همه رو دیدی؟ همه چیزای این خونه خیلی با ارزشن. شکی توش نیست. تا حالا همچین چیزای با ارزشی رو از نزدیک ندیده بودی نه؟ پدر و برادرم خیلی با سلیقه‌ن. مامانم هم خیلی دوست داره به خونه برسه. میدونین چیه؟ خونمون نقلیه ولی خیلی قشنگه. خونه یه نقلیتون رو دیدم، رفته بودم، واقعا نفسم بند اومده بود. خب عادت ندارین. شروین منم اصلا عادت به جاهای کوچیک نداره، ولی ببین آخرش کجا گیر افتاد. هیچی از شروین مخفی نیست. یه چیزی رو اصلا درک نمی کنم. اونی که همیشه بهترین چیزها رو انتخاب می کرد، در انتخاب شریک زندگیش چطوری ضعیفترین آدم رو انتخاب کرده؟ یه چیزی بهتون بگم، اونقدر که از بالا بالاها حرف میزنین واقعا تعجب برانگیزه. واسه این که خواهرزادتون عروستون شده. نمیدونم چطوری قبولش کرده. شروین داره زنگ میزنه. یه لحظه. سایما هست که داروامو بده دخترم. اون حواسش هست، تو زحمت نکش. خودم هم به این زحمت علاقه ای ندارم، ولی چی کار کنم؟ حامد میگه باید ازت مراقبت کنم. خب به حامد بگو که سایما مراقب من هست. اگه خودت اینو به حامد بفهمونی برای همیشه ممنون دارت میشم. باشه، خودم با حامد حرف میزنم. راستی از دست دخترت همه چی رو میخوردی، هم غذاتو هم داروهاتو. من دستم زهر داره که تا چشت به من میفته دهنت بسته میشه. اصلا اینطوری نیست، فقط زحمتت میشه، برای همین گفتم نمیخوام. آره زحمتم که میشه. میدونی چرا؟ چون تو و دخترت چشم دیدن خوشبختی منو ندارین. اولش که دخترت آتیش زد به آرزوهام، بعدم روز عروسیم هر کاری دلش خواست انجام داد. خودش هم از اینجا رفت، تو هم که افتادی اینجا.
به چه زحمتی حامدو راضی کردم که بریم اسلام آباد و گفتم خوبه زن و شوهر با هم دیگه وقت میگذرونی، ولی نه خیر، انگار نمیتونستی تحمل کنی. یه جوری نفست گرفت که نفس ما رو هم بگیری و برگردونیمون اینجا. حالم واقعا بد شده بود لیلا. بهونه خوبیه برای اینکه دخترتو برگردونی این خونه. داری بهم تهمت میزنی. آیسان زنگ زده به سایمام گفته که حال من اصلا خوب نیست، وگرنه شاید اون بیچاره اگه من میمردم هم خبردار نمیشد. خیلی فیلم خوبی بازی کردی، البته با کمک دخترت. چطوری دختر و دامادت وقتی ما خونه نبودیم به موقع اومدن و رسوندنت بیمارستان؟ چطور جونتو نجات دادن؟ با این حرفا، با این اداها دل حامدو نسبت به دخترت نرم کردی، ولی دل منو نمیتونی. سایمام خوب دست به یکی کرد باهاتون. دفعه دیگه همچین غلطی بکنه مثل سگ میندازمش بیرون. کیو میخوای از خونه بیرون کنی؟ سلام. سلام علیکم. من داشتم سایما رو میگفتم. چه غلطی کرده؟ دیر بهمون خبر داده. درست میگی، ولی دیگه از این خبران نیست، چون من هیچ وقت مامانو تنها نمیذارم. منم داشتم همینو به مامان میگفتم. مگه یه نفر چند بار اشتباه میکنه؟ چه زود از دفتر برگشتی؟ حالت خوبه؟ آره حالم خوبه، کاری نداشتم، برای همین زود اومدم. خوب کردی. من الان میرم یه چیزی برات میارم. حالت چطوره مامان؟ نگران نباش. خیلی مراقب خودت باش. خیلی نگرانتم. نمیخواد دلت شور منو بزنه، نگران نباش. کیه؟ بفرمایین. بیا تو. اینا برای کیه؟ من که نخواسته بودم. خانم جون، میتونم نخواستین. آقا شروین زنگ زدن گفتن براتون آب میوه و ساندویچ بیارم توی اتاق خودتون بخورین. باشه بذارش اینجا، خودم برمیدارم. ممنون. لباساتون رو اتو بکنم؟ آره لطفاً اتوش کن. بیا ببین، با دقت اتوش کن، نسوزونیشا. باشه چشم. شما خیلی خوبین. خانم آقا شروین بایدم اینطوری باشه. اون نیلو خانم که... نیلو چی گفته؟ هیچی، الان لباساتون رو اتو میکنم. خب بگو نیلو خانم دقیقاً چی گفته؟ اگه کسی به گوششون برسونه خانم منو دعوا میکنن. اینجا به جز من و تو کی هست که بخواد بشنوه؟ زود بگو. راستش خانم، نیلو خانم، همیشه دیدم به نیلو خانم و نیروانا خانم گفتن که عروس این خونه میشن. نیروانا خانم که اومد، ولی نیلو خانم هم با اینکه کلی سعی کرده بازم آقا شروین قبولش نکرده. خیره، بهترم میشه. اینجا از هیچ کس خوششون نمیومد. لباساتون رو اتو میکنم میارم. باشه لطفاً درم ببند. چشم. الو؟ بازم به هم زنگ بزن، تا وقتی هم جواب ندادم همینطوری تماس بگیر.
یعنی چی؟ زنگ زدم دیگه. منتظر تماستم. شروین فکر کردم آقا فعلا جوابمو نمیده، هی باید زنگ بزنم. دلم که نمیخواست، ولی ترسیدم ناراحت بشی، عصبانی بشی، واسه همین جواب دادم. فکر کنم یه زنگ جدید گذاشتی که دلت میخواد هی صداشو بشنوی. نه، خیلی خوشحالم که بعد این همه مدت اسم تو رو گوشی میبینم. این احساسم که الان به عنوان همسرم از تو اتاقم داری به هم زنگ میزنی برای ذوقم به شدت کافیه. چرا ساکت شدی؟ هیچی. خب به هم بگو که برای چی زنگ زدی گفتی ساندویچ بیارن؟ وقتی شنیدم خانم درست ناهار نخورده باید سفارش میدادم دیگه. اصلا نیازی به این کارا نیست. واسه چی نیازی نیست؟ الان وظیفه من مراقبت باشم. تو مراقب من باشی کی مراقب خودت باشه؟ تو مراقبمی. همینجوری مراقب همدیگه ایم و زندگیمونو میگذرونیم. انشالله. انشالله. برنامه عصر حله دیگه. خب باشه، از طرف من که حله. خودت کاری نداری؟ من فقط یه جلسه دارم، همین که تموم بشه میام پیشت. میدونم منتظرم میمونی. انگار خیلی مطمئنی که منتظرم. آره مطمئنم، چون اولین بار بعد از ازدواج خودت خواستی که با هم بریم بیرون. آره. چی پوشیدی؟ رنگ مورد علاقتو پوشیدم. خیلی به سلیقه من داری احترام میذاری. خب چی کار کنم؟ سلیقت برام مهم نباشه. اصلا یه کاری میکنیم رنگی رو میپوشم که تو اصلا خوشت نمیاد. هرچی بپوشی بهت میاد. جدی؟ باشه. فقط موهات باز باشه، خیلی جذاب‌تر میشی. چشم. خداحافظ. شب میبینمت. خداحافظ. آیسان، تو این ایروانا؟ بیا. ببینم مزاحمت که نشدم. نه اصلا. ببین راستش چون تویی باید اجازه بگیرم، اما اگه نیلو بود دیگه نیازی به اجازه گرفتنم نبود. وای از دستم ناراحت که نشدی؟ حرفی که از روی حسرته که ناراحتی نداره. میدونی آخه از اول نیلو رو به اسم شروین کرده بودن، برای همین تو ذهنم مونده بود. عیبی نداره. حقیقت عوض شده، تفکراتم عوض میشن. آره عوض میشن. شروینم که تو رو آورده. حالا هم اگه یه وقت چیزی میگم از دهنم میپره، منظور خاصی ندارم، خواهشاً تو به دل نگیر. من از ته دلم قبولت کردم، نمیخوام یه وقت بین من و تو سوء تفاهمی پیش بیاد. اصلا لازم نیست انقدر توضیح بدی. چی کار داشتی؟ برای اون ماه عسلی که شروین هدیه داد
میخواستم برم خرید. یکم کمکم میکنی؟ دوست ندارم تنهایی برم. آره چرا که نه؟ خیلی ممنون. داشتی جایی میرفتی؟ آره من و شروین امروز میخوایم بریم بیرون. چه خوب، خیلی خوشگل شدی. ممنون. یکی مثل تو که میری میگردی، یکی هم مثل رضا که اصلا نمیپرسه میخوام برم بیرون یا نه. این که چیز مهمی نیست. اگه اون حرفی نمیزنه خودت یه برنامه‌ای بچین، فرقی نداره. آره راست میگی، باید همین کارو بکنم. خانم کوچیک، مادر و خواهرتون اومدن صداتون میکنن. ممنون که گفتی. یکم دیگه میام. باشه، بعدن میبینمت. فعلا. به سلامتی دارید میرید حج و عمره، مبارک باشه. ولی نیلو رو میخواین چی کار کنین؟ چی بگم خواهر، منم نگران همین موضوعم. نمیتونم با خیال راحت برم. با خودمون گفتیم بفرستیمش بره خوابگاه، ولی نمیتونیم دختر جوون رو توی خونه تنها ولش کنیم و بریم که. این چه حرفیه داری میزنی خواهر جون؟ حالا دیگه خونه خالش براش خیلی تنگ شده که میخوای بفرستیش بره خوابگاه؟ نه خواهر، اینطوری نیست. راستش با خودمون گفتیم درست نیست اینجا بمونه. بعدشم ما واقعا هیچ راهی دیگه ای نداریم. چرا راهی نداری؟ من اینجام، خاله جان هست. ما مراقبش هستیم. برای چی بره خوابگاه؟ بیاد همینجا. اینطوری نیست نیروانه جان. اینا دارن با این حرفا به هم میفهمونن که ازم متنفرن و به هم دارن میگن که ازم ناراحتن. خب ایوا خواهر، اصلا اینجوری نیست. اشتباه برداشت کردی. راستش خود نیلو هم نمیخواد بیادی اینجا. نه نیلو که اصلا مهم نیست. اون بچه هست هنوز. خودم باهاش حرف میزنم. مطمئنم رو حرف من اصلا حرف نمیزنه. خاله جان راست میگه، اینجا بمونه بهتره. بابا بذار بیاد اینجا بمونه لطفاً. باشه، اگه اینطوری صلاح میدونی پس بهتره خودت باهاش حرف بزنی. ممکنه حرف خالش رو گوش کنه. آره چرا گوش نده؟ برو ببین چرا هنوز چایی نیاوردن. الان میرم میبینم. خب دیگه همه کارایی رفتنتون رو کردی؟ فقط دعا کنی سفر به خیر و سلامت بگذره. حتما انشالله به سلامت برین و برگردین. حواست کجاست؟ هیچ جا. پس چرا چیزی نمیگی؟ چون چیزی نپرسیدی. حس میکنم چون نیلو قراره بیاد خونمون بمونه ناراحتی. اینطور نیست؟ نباید ناراحت باشم. اصلا نباید باشی. مگه برامون اهمیتی داره که بخوایم حتی بهش فکر کنیم؟
اینم حرفیه. واسه همین من همون آیسان شنگول و خندونم رو میخوام. همونو. الان خوبه؟ خیلی خوبه. چه طعمی رو بگیرم؟ خامه بیسکویتی. آخه رژیم داری؟ بله، برای همین 2 اسکوپ. باشه الان میرم. بله 2 اسکوپه. انگار خیلی خوشحالی. تو؟ آره منم. منو نابود کردی، بعد چطور میتونی خوشحال باشی؟ چرا آمدی اینجا عارف؟ تو رو که دیدم طاقت نیاوردم، برای همین اومدم جلو. حالا حس نمی کنی به من خیلی ظلم کردی؟ به من قول ازدواج دادی و زندگی تو با اون شروین شروع کردی. ببین، بزرگترها برای ازدواجم تصمیم گرفته بودن. من تصمیمی نگرفتم، ولی الان دیگه ازدواج کردم. لطفاً هرچی بوده دیگه قبولش کن. نه، من قبول نمی کنم. نمیخوامم قبول کنم. با کلی عزت و احترام ازت خواستگاری کردم، همه چی تموم بود دیگه، همه چی داشت خوب پیش میرفت. داماد شده بودم و منتظرت بودم، بعد با اون رفتی؟ اون تو رو به زور مال خودش کرده. قدر آدمی که به احترام گذاشت و ندونستی. چطور میتونی کنار اون خوشبخت باشی ایسان؟ بهم بگو. برای این آدم بابات جونشو از دست داد، بعد خودتو ببین. عالیه، کنار قاتل پدرت خوشحالی. آفرین. عارف خواهش میکنم، باید از اینجا بری. لطفاً از اینجا برو. شروین میدونست هر کاری که کرده اشتباهه، برای همین همه این کارا رو کرد تا تو رو از من دور کنه. ولی ببین چی شد. هیچی نشد. الان جلوتم وایستادم. میدونی چرا؟ چون میدونی که خیلی دوست دارم. بهتره هر چه سریعتر از اینجا بری عارف. منتظرت میمونم ایسان. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.